سلام میکنم به تمام دوستان عزیز و گرامی. همونطور که به همگیتون قول داده بودم، قرار بود که از چند وقت پیش یک سری آموزش‌های کامل افتر افکت رو از مباحث بسیار ابتدایی تا مباحث پیشرفته روی سایت قرار بدیم و امیدوارم بتونم توی یادگیری نرم افزار افتر افکت یا تکمیل نمودن داشته‌های قبلیتون کمکتون کنم. می‌خوایم نرم افزار افتر افکت رو از قسمت های خیلی پایه‌ای گرفته تا تقریبا تمامی ابزارها، منوها و گزینه‌هایی که تو نرم افزار داره وجود داره بشناسیم و نهایتا امیدوارم بریم سراغ یک سری پلاگین ها و تکنیک هایی که من تا حالا توی کار ازشون بهره بردم و علاقه زیادی هم دارم که به شما هم انتقالشون بدم. اولین بخشی که ما سراغش میریم بدون مقدمه میخواییم خیلی سریع شروع کنیم، چون مهمترین قسمت کارمون یادگیری ابزارهای ابتدایی و اولیه است و شاید نکاتی که در موردشون وجود داره. ما در طول آموزش ها شاید چند جلسه از آموزش هامون که بگذره، چند تا آموزش که بذاریم، نهایتا بریم سراغ یه سری مباحث تئوری که واقعا اونها هم توی کار نقش مهمی دارن. امیدوارم ویدئوی دوم یا سوممون بره روی یه سری مباحث تئوری و بتونم کمکتون کنم توی شناخت یه سری مواردی که در زمینه ویدئوها، صداها، فرمت‌های مختلف، کودک ها و کلن یه سری مباحث از علوم ویدئوهای دیجیتال رو بتونم بهتون انتقال بدم. امیدوارم به زودی مقدور باشه که همچین کاری بکنیم. اما بریم سراغ کار با نرم افزار. نرم افزار افتر افکت رو وقتی برای اولین بار باز میکنیم با یه همچین محیطی رو برو میشین، محیط نرم افزار افتر افکت. از نرم افزار افتر افکت ورژن CC استفاده میکنم، آخرین ورژنی هست که تولید شده. شما میتونین از ورژن های CS4, CS5, CS6 و CC استفاده کنین. تغییرات خیلی زیادی در طول این ورژن ها اتفاق افتاده، اما گاهن دیدم افرادی رو که به دلیل اینکه حالا سیستم خوبی ندارن یا سیستم عاملشون جواب نمیده فقط میتونن افتر افکت CS4 رو نصب کنن، یا بعضیا میتونن فقط CS5 رو نصب کنن. به دلایلی، حالا به هر دلیلی، به نظر من میتونین اکثر کارهایی که من انجام میدم رو انجام بدین، یا اینکه کلا ویدیوها رو دنبال کنین حتی با ورژن های قدیمی مثل CS4. ترجیحاً ما همیشه از آخرین ورژن نرم افزار استفاده کنیم، چون مطمئناً ابزارهای بیشتری توی محیط وجود داره و کلاً همیشه کارها رو آسان‌تر می‌کنن و بهینه‌تر می‌کنن این ابزارها. ترجیح می‌دیم همیشه از ورژن آخر استفاده کنیم. اما به هر دلیلی اگر از ورژن‌های قدیمی‌تر داریم بهره می‌بریم، باز هم می‌تونیم، فکر می‌کنم 90% کارهایی که ما انجام میدیم تو مباحث اولیه و حتی پیشرفته رو دنبال کنیم بدون مشکل. خیلی خوب، ما با همچین محیطی روبرو شدیم تو نرم افزار افتر افکت. از ورژن های قدیمی تر تا این ورژن آخر که CC هست، شما همچین محیطی رو میبینیم و با همچین محیطی روبرو میشین. اما بدون مقدمه، اولین بحثی که ما توی کار با تمام نرم افزارها داریم اینه که، البته نرم افزارهای مثل افتر افکت، اینه که یه فایل رو وارد نرم افزار کنین، فایل های ویدئویی، و نهایتاً شروع کنین کار کردن باهاشون. خب چطور میتونیم فایل رو وارد کنیم؟ خیلی سریع بهتون میگم. میایین توی منوی فایل، توی منوی فایل گزینه های خیلی زیادی هستن. دوست دارم تقریبا تک تک این گزینه ها رو بریم سراغشون، خیلیشون مهمن، مطمئناً نیازمون میشه ازشون استفاده کنیم. خیلی از اینها وقتی خودتون برای اولین بار ببینین متوجه میشین که هر کدوم ممکنه چه کاری انجام بدن، مثل سیو، مثل سیو از، مثل اوپن پروژکت، نیو، یا گزینه اکسیت، یا کلن یه سری گزینه هایی که به چشمتون آشنا هست. اگر هر نرم افزار، حتی ساده ترین نرم افزار تحت ویندوز رو هم استفاده کرده باشین، مطمئنا با اکثر این گزینه ها آشنا هستین. اگر آشنا نباشین، مطمئنا ما باز هم یک به یک به هر کدومشون میپردازیم. اما برای وارد کردن فایل به افتر افکت، فایل های ویدئویی رو میخوایم وارد کنیم و یه خورده رو تئوری و کلا بحث عملی وارد کردن فایل ها وارد بشیم. وارد منوی فایل میشم، گزینه ایمپورت رو میزنم، یه سری گزینه ها برام میاد. الان مهمترین گزینه ای که میخوام فایل یا شورتکاتش کنترل آی هستش. کنترل آی میزنم یا فایل رو کلیک میکنم و
یه سری ویدیوها دارم که میتونم هر کدوم از اینها رو که خواستم وارد نرم افزار کنم. شما میتونید تک کلیک کنین، همین یک فایل رو ایمپورت کنین، وارد ببینید داخل پنجره پروژکتتون ویدیو اینجا لیست شد با فرمت مشخص، اسم مشخص و یه سری اطلاعاتی که بهتون میده که بهش میپردازیم. سلکتش میکنم و دیلیتش میکنم، دوباره میرم فایل ایمپورت. میتونیم از این روش استفاده نکنیم، فقط کنترل آی رو بزنیم. کنترل آی رو کلیک میکنم، ببخشید کنترل آی رو میزنم و نهایتا اینجا منظورم این بود که اینجا کلیک میکنیم توی پنل پروژکت، کنترل آی میزنیم و میتونین فایل ها رو ایمپورت کنین. ایمپورت فایل ها. میتونم کنترل رو نگه دارم، یه سری فایل های انتخابی که از قبل میشناسمشون رو ایمپورت کنم. میتونم هر تعدادی که خواستم رو انتخاب کنم، میتونم یه دونه رو انتخاب کنم، شیفت رو نگه دارم و یه بازه ای از این فایل ها رو انتخاب کنم. پس ما روش های متفاوتی داریم برای وارد کردن فایل ها. حتی میتونین از روی مای کامپیوترتون، از یکی از هارد درایف هاتون فایل رو درگ کنین داخل افتر افکتس، در هر صورت ایمپورت میشه. ما عموما ترجیح میدیم یعنی وارد فایل ایمپورت فایل بشیم یا کنترل آی بزنیم، یا یعنی اینکه داخل پنجره پروژکت، پنل پروژکت هر جایش این قسمت کلیک راست کنین ایمپورت، باز هم با همون گزینه ها روبرو میشین. اما عموما اگر اون راه ساده و بسیار کاربردی رو بهتون بگم که همیشه استفاده میشه، شما خیلی رغبتی نمی‌کنین هیچ کدوم از این گزینه‌ها رو استفاده کنین. ما روشی که من و خیلی دیگه توی کار با افتر افکتس ترجیح میدیم که فایل‌ها رو وارد کنین اینه که هر جایی از این پنل پروژکت، قسمتی که فایل‌ها لیست میشن، توی هر قسمتی اگر دابل کلیک کنین پنجره ایمپورت فایل باز میشه. یادتون باشه، بهتون قول میدم شما هم از این بعد از این استفاده کنین، چون بهترین و ساده‌ترین راه هستش و فقط با دو تا کلیک کردن، یه دابل کلیک کردن شما میتونین فایل های مورد نظرتون رو ایمپورت کنین. من یه سری فایل داشتم که وارد پنل پروژکت کردم، وارد افتر افکتس کردم، حالا امکان انجام دادن خیلی کارها رو روی این فایل ها دارم. خب ترجیح میدم قبل از اینکه شروع کنیم روی هر کدوم از این ویدیوها کاری انجام بدیم، با محیط نرم افزار بیشتر آشنا بشیم. ما اولین قدمی که برداشتیم این بود که فایل ها رو وارد افتر افکتس کنیم، اما بیایم استراحتاً کمی به قول معروف با یوزر اینترفیس یا محیط کاربری افتر افکتس آشنا شیم، پنجره ها و پنل های مختلف رو بشناسیم و ممکنه مشکلاتی که در طول کار براتون وجود بیاد حتی توی شروع کار اینها رو ازشون پیشگیری کنیم و نهایتاً بریم سراغ کار با فایل ها و ویدیوهایی که وارد کردیم. من بهتون این طور توضیح بدم که افتر افکتس از پنل ها و پنجره های مختلفی تشکیل شده که به صورت تب های مختلف میتونیم ببینیم. مثلا ما پنل پروژکت داریم، افکت کنترلز داریم که برای کنترل افکت هایی هست که معمولا رو ویدیوها یا لایه های دیگه استفاده میکنیم که در موردشون توضیحات مفصلی داریم. پنل کامپوزیشن، فوتیج، لایر، اینفو، اودیو، پریویو، افکتس اند پریسس. از زمانی که یادم میاد تقریبا ما ساختار چیدمان رو به همین شکل داشتیم. حالا ممکنه در طول زمان از ورژن های مثل ورژن 6 و 7 افتر افکتس دستخوش تغییرات کوچیکی شده باشه، اما نهایتا محیط نرم افزار تقریبا همیشه به همین شکل. ما پنل ها و پنجره های مختلفی داریم که اطلاعات جالبی به اون دادن. مثلا اگه در صورت اینکه بخواید از یه سری افکت های استفاده کنین، تو این قسمت لیست شده براتون، برای پریویو گرفتن از ویدیوها یا کلن محیط هایی که میسازین توی افتر افکتس و محصولاتی که دارین میتونین از این قسمت استفاده کنین. برای اینکه یه سری اطلاعات رنگی و مختصات داشته باشین از اینفو و آودیو، خب میتونین حدس بزنین چه کار میکنه. و یه سری قسمت های دیگه، تصویر اصلیمون توی پنل کامپوزیشن دیده میشه، بسیار خوب. و پروژکت رو هم که دیدیم برای این بود که فایل ها رو وارد کنیم. اما گاهی اوقات ممکنه که این چیدمان رو دوست نداشته باشین، دوست داشته باشین محیطتون رو به یه شکل دیگه چیدمان کنین. قبل از اینکه بریم سراغ چیدمان، شما میتونین مثلا میتونین هر کدوم از این پنل ها رو ریسایز کنین، بزرگتر یا کوچیکتر بشن در هر جهت و سمتی که شما بخواید. خوب توجه کنین، من یه سری اطلاعات دیگه توی پنل پروژکت دارم برای هر کدوم از این ویدیوها. ببینید من موسم رو میارم بین دو تا پنل، کلیک رو نگه میدارم و درگ میکنم روی این خط تیره تر بین دو تا پنل و میتونم مشخصات بیشتری برای هر ویدیو ببینم، مثل فرمتش، سایزش روی هارد دیسکمون، فریم ریت
و یه سری اطلاعات دیگه. پس شما با این ریسایز کردن گاهی اوقات میتونین به اطلاعات اضافه دست پیدا کنین، یا حتی ممکنه توی تایملاینتون که به زودی وارد میشین واردش میشیم و میتونیم بیشتر روش کار کنیم، نیاز داشته باشیم با لایه هایی که تو این قسمت چیده میشه بیشتر کار کنیم تا اینکه تصویر رو بزرگ ببینین. پس ریسایز کردن بحث بسیار کاربردی هستش. بسیار. حالا در حالی که دارین پنل ها رو ریسایز میکنین و کارهایی که من انجام میدم رو شما هم تست میکنین، به این فکر میافتین که شاید افکت سنس پریسس جاش اینجا نباشه، یا افکت کنترلز به این شکل باز هم جاش اینجا نباشه، یه جای دیگه دوست داشته باشین بذارینش و محیطتون رو جور دیگه چیدمان کنین. من میتونم راه حلی بهتون بدم. مثلا من از اینفو و اودیو کمتر استفاده میکنم. خیلی خوب اینفو و اودیو رو میبندم. البته پنل ها و ابزارهای بسیار کاربردی هستن، اصلا نمیشه گفت که کاربردشون کمه. نه، شاید گاهی اوقات توی کاراتون کمتر استفاده کنیم، میبندمشون در صورت نیاز، شاید بیارم تو محیط که اون در صورتی که ببندیم میگم چطور وارد دوباره وارد محیط کنیم نشون. پریویو هم همینطور، اکثرا یه سری شورتکات داریم، به جز چند تا گزینه نمیتونیم از شورتکات هایی که داریم استفاده کنیم. پریویو رو هم میبندم. خیلی خوب، حالا من دوست دارم افکت کنترلز رو جابجاش کنم. معمولا موستون رو میارین روی خطچینی که سمت چپ این علامت لاک قفل هستش، میارین کلیک رو نگه میداریم و درگ میکنیم پنلتون رو هر جایی که دوست داشته باشین میتونین بیارینش. ببینید با توجه به این کادر تیره رنگی که اینجا ظاهر میشه، شما میتونین هر جا که دوست داشتین درگ کنین پنلتون رو. مثلا من میارم سمت راست نرم افزار، ببینید یه خط تیره تر سبز از بالا تا پایین اومد، یعنی شما میتونین کلن پنلتون رو اینجا قرار بدین. یا مثلا میخوام با تایملاینم، ببینید کلیک رو نگه میدارم درگ میکنم سمت چپ، ببینید ما چند تا ناحیه داریم، بالا، چپ، پایین، راست و نهایتا وسط. مثلا من چپ میذارم، ببینید یه قسمت رو افکت کنترل رو گرفت، یه قسمت رو تایملاینمون گرفت. حالا من میخوام افکت سنس پریسیتس بیاد اینجا کنار پروژکت بشینه. خب جاشون رو هم کلیک رو نگه میدارم درگ میکنم عوض میکنم و نهایتا افکت کنترل رو هم میخوام تایملاین کل پایین رو بگیره و افکت کنترلز با کامپوزیشن تقسیم شه. خب یه خورده خودتون تمرین کنین و تست کنین، فکر کنم به راحتی آشنا بشین با طرز کارش و نیازی به توضیح اضافه و اتلاف وقت نباشه. مطمئنن ابزار بسیار ساده‌ای هست. حالا شما دیگه میتونین تست بزنین ببینین اگر وسط بیارین چی میشه. خب یکی از تب‌های این پنجره شد، میتونین نمیدونم بیارین مثلا بالا، خب نصف این قرار گرفت، نصف افکت کنترل قرار گرفت، ترجیح میدم بیارمش این سمت. خیلی خوب، پس آشنا شدیم با جابجایی و ریسایز کردن این پنل ها به صورتی که دوست داشته باشیم و لذت ببرین از محیط کاربری چیدمانشون میکنیم. خب من فرض کنید که پنل ها رو به صورتی که دوست داشتم چیدمان کردم. حالا گاهی اتفاق میفته، مثلا شما از افکت سنس پریست زیاد استفاده میکنین، ببندینش و از دستتون بره، بخواییم برگردونینش، خب این موضوع مهمیه، یا افکت کنترل رو کلیک کنین کلن بستش، میخواییم اینها رو برگردونیم. لیست کامل تمام این پنل ها توی ویندو این قسمت وجود داره، به جز دو گزینه اول تقریبا بقیه یه سری از پنل هامون هستن، مثل افکت کنترل که ببینید کنارش تیک نخورد، یعنی توی محیط نیستش، برمیگره سر جاش، میاد توی ویندو افکت سنس پریست رو کلیک میکنم، مطمئنم برمیگره سر جاش توی تبی که کنار پروژکت. خیلی خوب، شاید مثل دفعه قبل اینجا اینفو آودیو و یه سری چیزای دیگر لازم داشته باشیم، به راحتی میتونین کلیک کنیم و نهایتا توی محیط هر کدوم رو که دوست داشته باشین دوباره برگردونیم و با یه سری ابزارهای دیگه که به زودی آشنا میشیم میتونین از این قسمت دسترسی داشته باشین، مثل تریکر که یک ابزار از ابزارهای بسیار مهم و کاربردی هست که مطمئنا توی چند تا ویدیو خیلی کامل بهش میپردازیم و ابزارهای دیگه. خب ما الان یه چیدمان برای خودمون داریم، یک اصطلاحا محیط کار، فضای کار یا یک ورک اسپیس برای کارمون داریم و
از این ورک اسپیس هم راضی هستیم، میخوایم برای خودمون سیوش کنیم. شما وارد ویندو میشین، خب یه سری گزینه‌ها رو اینجا بهتون گفتم، ابزارهایی هستن که ما در طول کار با نرم افزار ازشون استفاده میکنیم، اما گزینه اول ورک اسپیس هستش. خب ورک اسپیس چیدمان یا محیط کارتون هست. ما ورک اسپیس های مختلفی داریم. قبل از اینکه کار با ورک اسپیس های مختلف رو بهتون توضیح بدم، ما میتونیم ورک اسپیسی که الان برای خودمون چیدمان کردیم رو سیف کنیم با وارد شدن به ویندو ورک اسپیس و گزینه نیو ورک اسپیس رو میزنم. خب اینجا میتونم اسم ورک اسپیسی که میخوام رو وارد کنم و نهایتا اوکیش کنم تا این ورک اسپیس به اون نامی که من میخوام و همیشه دوست داشتم بهش دسترسی داشته باشم ذخیره باشه. خیلی خوب، ورک اسپیس گزینه مای ورک اسپیس به لیست ورک اسپیس ها اضافه شد و من هر موقعی بخوام میتونم سویچ کنم. مثلا ورک اسپیسی داریم به نام انیمیشن، ابزارهای انیمیشنمون هست. ورک اسپیسی داریم به نام مای ورک اسپیس که همونی هستش که من برای خودم درست کردم، و ورک اسپیس تکست و انواع مختلف که خودتون میتونین تستش کنین. آل پنلز رو دارین که تمام پنل های مختلفی که تقریبا همشون اینجا لیست شدن رو براتون باز میکنه و میتونین ازشون استفاده کنین، که عموما فکر نمیکنم نیاز داشته باشین یک جا همه رو داشته باشین و محیطتون رو اینقدر چلو کنین. عموما شما سعی میکنین با یه ورک اسپیس یا ورک اسپیس استاندارد افتر افکتس خودتون رو وقت بدین، یه ورک اسپیسی که دوست دارین رو بسازین. خب من برمیگردم به ورک اسپیس استاندارد افتر افکتس. اتفاقی که میفته اینه که من ورک اسپیس ابتدایی یا استاندارد افتر افکتس رو نمیبینم و ورک اسپیس رو میبینم که خودم چیدمان کردم. دلیلش اینه که من در حالی که داشتم توی استاندارد کار میکردم این چیدمان رو انجام دادم و یه جورایی میشه گفت استانداردمون به هم ریخته. به همین دلیل شما مجبور میشین بیاین در حالی که استاندارد انتخاب هستش ریسیت استاندارد رو بزنین، اوکی، و ورک اسپیسمون به حالت دیفالت و اولیه افتر افکتس برمیگرده. ویندو ورک اسپیس، پس شما با مدل های مختلف ورک اسپیس آشنا شدین. نیو ورک اسپیس برای ریسیت ورک استاندارد یا هر ریسیت کردن هر ورک اسپیس دیگه رو متوجه شدین کارش چیه، یا اینکه مثلا من مای ورک اسپیس رو دیگه نمیخوام، میخوام دیلیتش کنم. خب انتخابش میکنم، البته میایین توی قسمت دیلیت ورک اسپیس. اتفاقی که میفته اینه که اگر ورک اسپیسی که انتخابش کردیم و الان دارین توش کار میکنین رو تو اون حالت الان باشین و اون ورک اسپیس انتخاب باشه، توی لیست دیلت دیگه نیستش. پس ما مثلا سویش میکنم میام روی استاندارد، نهایتا میتونم مای ورک اسپیس رو توی لیست داشته باشم و دیلتش کنم. بسیار عالی. خب میتونین یکی یکی تست کنین هر کدوم از اینها. یه سری از پنل ها رو براتون میارن. گزینه‌ای داریم آنداکت پنلز که تمام پنل هاتون رو از حالت داک در میاره، یعنی آنداکتشون میکنه، شناور توی محیط هستن و میتونین اینجوری ازشون استفاده کنین. ترجیحاً ما همچین کاری نمی کنیم. دوباره برمیگردم ورک اسپیس استانداردم. اگر یکی از پنل ها رو بخواین، مثلا دوست داریم با ترکر یا ویگلر کار کنیم، خب، و نمیخواین یک جا به این شکل توی محیط غالب شده باشه و چسبیده باشه، شما میتونین به جای اینکه جابجاش کنین و یه جای دیگه بچسبونینش، کلیک رو کنترل رو نگه دارین، کلیک چپتون رو هم نگه دارین و درگش کنین توی محیط تا آنداکت بشه. یادتون باشه. پس شما میتونین پنلی که به یک جا متصل شده مثل اینجا با کنترل کلیک و درگ کردن از یه جا جداش کنین و هر جوری تو محیطتون خواستین، هر جور راحت بودین قرارش بدین. بسیار خوب. کمی با محیط افتر افکتس و محیط کاربریش یه سری گزینه‌هاش آشنا شدیم. چند تا نکته خیلی کوچیکی دیگه توی ورک اسپیس داریم. شما میتونید ورک اسپیس ها رو پس انواع مختلفش رو تست کنید، نیازی به توضیح هیچ کدوم نیست. نیو ورک اسپیس، ورک اسپیس جدید بر اساس چیدمان دلخواهتون هست. دلت ورک اسپیس، پاک کردن هر کدوم از این ورک اسپیس ها که خواستین یا ریسیت کردن هر ورک اسپیسی که انتخابش کردید. نهایتا شما ورک اسپیس های مختلف، ببخشید، پنل های مختلفی دارین که اینجا لیست شدن و هر کدوم که نیاز داشته باشین که مطمئنا همه هم کاربردی ان و روی همگی میریم، میتونین انتخابش کنین و نهایتا اینجا هم داشته باشینش. اما آخرین گزینه‌ای که میخوام توی ویندو برای الان بهتون بگم قسمت اساین شورتکات تو حالا هر ورک اسپیسی هستش.
ببینید من میام ورک اسپیس مورد نظرم که میخوام براش شورتکات بذارم، شما امکان تعریف 3 تا شورتکات تو افتر افکتس رو دارین. میخوام 3 تا شورتکات تعریف کنم برای 3 تا ورک اسپیسی که واقعا ازشون زیاد استفاده میکنم. البته به نظر من شورتکات هاش خیلی خوب و دم دست نیست، اما حالا دونستن این موضوع و اینکه همچین امکانی هم تو افتر افکتس وجود داره بد نیست. شما برای استاندارد یا مثلا فرض کنیم بیام از اول شروع کنیم، از موشن، برای موشن ترکینگ میخواین یک شورتکات بذارین، میرین توی ویندو موشن ترکینگ رو انتخاب کردین، حالا اساین شورتکات تو موشن ترکینگ اون ورک اسپیسی که انتخاب کردین و در حال حاضر اکتیو هست میتونین برای اون شورتکات بذارین. خیلی خوب، برای موشن ترکینگ کدوم شورتکات رو میخواین؟ شیفت اف 10، شیفت اف 11 و شیفت اف 12. خب من برای موشن ترکینگ هم شیفت اف 12 رو میخوام. حالا اگر بیین تو ویندو ورک اسپیس چک کنین، موشن ترکینگ شیفت F12 رو گرفت، استاندارد در حالت عادی شیفت F10 هستش و من میخوام برای آل پنلز شیفت F11 رو بذارم. خب میتونیم چک کنیم شیفت F10 استاندارد، آل پنلز شیفت F11 و موشن ترکینگ شیفت F12. برمیگردم به استاندارد. نکته آخر در مورد کلن بخش ویندو ورک اسپیس و یوزر اینترفیس افتر افکتس این که شما به ورک اسپیس ها و لیستی که اینجا دارین تو این قسمت ورک اسپیس توی محیطتون هم دسترسی دارین، میتونین لیست رو از اینجا داشته باشین و ورک اسپیس هاتون رو یه ورک اسپیس جدید بسازین، دلیتش کنین یا ریستش کنین. خب من یکم این پنل پروژکت رو ریسایزش میکنم بزرگتر بشه. و بریم سراغ موضوعات خیلی مهمتر و کاربردی‌تر داخل افتر افکتس. اولین نکته‌ای که می‌خوایم بریم سراغش و یاد بگیریم اینه که ما ویدئوهایی که وارد کردیم و اینجا لیست شدن روی کدوم کلیک می‌کنم. عموما شما یه فریم از ویدئو رو می‌بینید اینجا و تا اونجایی که می‌دونم اولین فریم از ویدئویی که دارین رو اینجا می‌بینین، مطمئناً این تامنیلی که اینجا گذاشته شده خیلی براتون کاربردیه و تصویری که از ویدئوتون می‌بینیم براتون خیلی کاربردی خواهد بود. به دلیل نامعلومی افتر افکتس من چند لحظه فریز شد و هنگ کرد. حالا من هر ویدئویی که اینجا سلکت کنم، اینجا یه تصویر اولین فریمش رو بهم نشون میده، خیلی گزینه کاربردی هست. شما از انیمیشنی که رندر گرفتین یا هر ویدئویی که فیلم برداری کردین خودتون یا فیلمی که در اختیارتون هست میتونین تشخیص بدین که چیه. مطمئنا از روی اسم میتونین تشخیص بدین، اما اگر اسم ها گویا نبودن، گویای ویدئوتون نبودن، شما میتونین از اینجا تشخیص بدین. خب یه سری اطلاعات کلی ما این قسمت داریم از ویدئویی که وارد کردین و خود افتر افکتس هم اطلاعاتی بهتون میده، مثل نام ویدئوتون، فرمتش، رزولوشن یا سایز تصویرتون، پیکسل اسپکت ریشیو که توضیح خیلی مفصلی دوست دارم به زودی بهتون بدم یا توی این ویدئو یا احتمالاً ویدئوی بعدی که بریم روی مباحث تئوری، مدت زمانش که 7 ثانیه و 24 فریم هست، فریم پر سکند که 29.97 یا 30 فریم بر ثانیه است و یه سری اطلاعات مربوط به تصویرتون. خب من برای اینکه تو افتر افکتس شروع کنم به کار روی تصویر نیاز به یک محیط کار دارم، محیطی که بتونیم ویدئو رو واردش کنیم و ویدئو تو اون محیط قرار بگیره. شاید توی صداش تغییرات ایجاد بشه، شاید توی رنگاش، شاید توی کلن ماهیت تصویر، مدت زمانش و خیلی چیزهای دیگه که افتر افکتس قدرت نامحدود و بی همتایی داره توی تغییر توی فایل های ویدئویی، عکس یا کلن خلق کردن آثار. برای اینکه من شروع کنم و یه سری ادیت ها از هر لحاظی روی این ویدئوها انجام بدم، کافیه که بیام اطلاعات پایه و اولیه‌اش رو بشناسم، مثلا رزولوشنش رو ببینم، فریم برسانیش رو بشناسم. خب ما برای اینکه بهتون گفتم چند لحظه پیش شروع به کار کنیم روی هر کدوم از این ویدیوها نیاز به یک کامپوزیشن جدید داریم. کامپوزیشن همون محیط کاری هست که بهش اشاره کردم. وارد منوی کامپوزیشن میشین،
نیو کامپوزیشن رو میزنین یا کنترل ان رو میزنین. راه رسیدن سریع‌تر به نیو کامپوزیشن برای ساخت یک محیط یا یک فضای کار روی تصاویر اینه که یا کنترل ان رو بزنین یا اینکه از پایین پنل پروژکت گزینه‌ای داریم create a new composition کلیک میکنم و همون پنجره‌ای که از اینجا بهش دسترسی داشتم اینجا هم برام پدیدار میشه. دو تا تب مختلف، اولین گزینه اینه که ما میتونیم اسم تعیین کنیم برای کامپوزیشنی که میخوایم کار کنیم. من اسمش رو میذارم first composition. دو تا تب مختلف داریم، basic و advanced. advanced یه سری گزینه‌های بسیار کاربردی داره که مطمئناً واردش میشیم تو جلسات اولمون. عموما نیازی به هیچ کدوم از این گزینه ها نداریم اما گزینه های بسیار کاربردی و مهمی هستن که روشون میگیم. ما فعلا نیاز اساسیمون روی قسمت بیسیک هستش. گزینه اول پریست هست، روی پریست کلیک میکنیم. شما استانداردهای تصویری مختلفی رو داره، میتونین رو حالت کاستم باشین و همه گزینه ها رو خودتون تعیین کنین. میتونین استاندارد NTSC، انواع مختلفش، پال، HDV، DVC Pro، HDTV که هر کدوم انواع مختلفش لیست شده، سینئون و فیلم رو توی افتر افکتس داشته باشین. من میتونم هر کدوم از این فرمت ها رو بر طبق نیاز و شناختم بیام انتخاب کنم و نهایتاً یک کامپوزیشن یا یک محیط کار بسازم. خب ببینید، ما وقتی هر کدوم از این پریست ها رو انتخاب میکنیم، اینجا رزولوشن یا سایز تصویرمون، پیکسل اسپیک ریشیو و که یک اشاره کوچیکی بهش میکنم در طول همین جلسه، و فریم ریتمون تغییر میکنه. این سه تا پارامتر ببینید، NTSC DV میذارم یه سری تغییرات میکنه، پیکسل اسپیک ریشیو و فریم ریتمون تغییر کرد. روی HDV بذارم یه سری چیزای دیگه، همون رزولوشن، پیکسل اسپیک ریشیو و فریم ریت تغییر میکنه. و حتی من میتونم دستی هم وارد کنم، مثلا سایز تصویر رو 500 در 400 میخوام، میذارم 500 رو تایپ میکنم. خب عرض تصویرمون تغییر کرد، ارتفاع به همون نسبت کم شد، برای اینکه عرض و ارتفاع تصویرمون به هم قفل نباشن و به هم وابسته نباشن، شما این گزینه لاک اسپیک ریشیو رو غیر فعال میکنین. حالا میتونین هر کدوم رو جداگانه ادیت کنیم. پیکسل اسپیک ریشیو که حتما در موردش صحبت میکنیم و مطمئنن شما باید خیلی خیلی کامل بشناسینش، نسبت اندازه طول به عرض پیکسل هستش. نسبت اندازه طول به عرض پیکسل هست که عموما شما نیازی ندارین توی پیکسل اسپیک ریشیو دست ببرین، چون معمولا تولیدات ما توی همین رنج هستش، همین پریست ها هست. مطمئنن شما نیاز داریم بشناسین که اصلا پیکسل اسپیک ریشیو چیه، که موضوع مفصلیه، گفتم یه ویدئوی جداگانه. مطمئنن در مورد خیلی از مباحث تئوری ویدئوهای دیجیتال مطمئنن تهیه میکنیم و قرار میدیم. اما من مثلا روی استاندارد پال دیوان دیوی کار میکنم، بهم رزولوشن رو میده، پیکسل اسپیک ریشیو مختص پال دیوان دیوی رو بهم میده، فریم ریت تعداد فریم ها بر ثانیه رو بهم میده، شما در توی هر ثانیه چند تا فریم میتونید داشته باشین، چند تا از این فریم ها کنار هم چیده شدن تا تصویر یک ثانیه شما رو تشکیل دادن، حرکت خاص رو به شما دادن. به این شکل که فریم ریت های مختلفی داریم. به محض اینکه شما روی پال باشین، بین هر کدوم از این سه تا پارامتر اصلی، فریم ریت، پیکسل اسپیک ریشیو و سایز تصویر رو تغییر بدین، پریستمون از حالت پال خارج میشه و میاد روی کاستم، تا اینکه به حالت عادی برگردونیم و دوباره به پال دیوان دیوی هوشمندانه برگرد. قسمت رزولوشن رو داریم، کیفیت تصویری هست که ما توی افتر افکتس میبینیم، خروجی کیفیت خروجی نهاییمون رو تعیین نمیکنه، رندر نهایی رو تحت تاثیر قرار نمیده. تنها چیزی رو که تحت تاثیر قرار میده تصویری هست که ما توی افتر افکتس میبینیم و بهتون توضیح میدم که چه کاری انجام میده و کجاها ممکنه کاربرد داشته باشه، که کیفیت فول رو داره، این یک دوم، یک سوم، یک چهارم، و در مورد قسمت کاستم هم مطمئنا صحبت میکنیم، میتونه کاربردی باشه توی خیلی از کارهای نسبتا سنگینی که انجام میدین. اوکی میکنم.
قسمت استارت تایم کد رو دارین، شما زمانتون ابتدای کامپوزیشنتون، ابتدای زمانتون میخواین چند باشه. عموما شما از 0-0 شروع میکنین، یعنی کد زمان بندی هم توی افتر افکس بر اساس استاندارد SMPTE هستش. شما ساعت، دقیقه، ثانیه و فریم رو داریم. استارت تایم کد ما از 0 میخوایم شروع کنیم. دیوریشن یا مدت زمان کامپوزیشنتون میخواین چقدر باشه. الان 1 دقیقه و 15 ثانیه و 4 فریم هستش. 1 دقیقه 15 ثانیه و 4 فریم. شما میخواین یه کامپوزیشن 10 ثانیه‌ای داشته باشین، به راحتی میتونین این رو وارد کنین. 0 و البته این رو با 10 میذاشتم و فریم رو 0 میکنم. بسیار اینجا ما 10 ثانیه داریم. برای وارد کردن زمان‌ها توی افتر افکس سیستم کدبندی جالب دیگه هم وجود داره. شما کافیه که از این دو نقطه هایی که روی هم هست فاکتور بگیرین، اینا رو نادید بگیرین و بیاین 4 رقمه، یا ببخشید رقم های سمت راست رو کلن در نظر بگیرین. خب من 10 ثانیه رو بخوام وارد کنم، اگر اینها رو حذف کنم که خب اونا توی رقم های ما نبودن، این چون صفر بودن حسابشون نمی کنیم، و نهایتا این دو نقطه رو هم برداریم، برای 10 ثانیه ما نیازه که 1000 رو وارد کنیم. یعنی من اگر 10 ثانیه کامپوزیشن میخوام، دیوریشن هم 10 ثانیه باشه، باید عدد 1000 رو وارد کنم. خب حالا میتونیم تست کنیم، مثلا اینجا زمان رو میبینیم، میتونیم از اینجا چک کنیم. مثلا من 2 دقیقه و 45 ثانیه و 5 فریم میخوام. 2:45:05 2 دقیقه و 45 ثانیه و 5 فریم. قبلش ما استانداردی که داشتیم به این شکل بود که مطمئنن کار کردن باهاش یه خودی سخته. همش اینا رو انتخاب کنین، پاک کنین، ممکن این دو نقطه ها گاهی اوقات جاشون عوض بشه، تغییر کنه و کلا یه خورده زمان بر بشه. شما اون موقع باید بیاین مثلا 2 دقیقه و 45 ثانیه رو میخواین، یه خورده گفتم بهتون زمان برتر میشه، 2 دقیقه و 45 و 5. میخوام 5 دقیقه و 5 ثانیه و 5 فریم داشته باشم. 5 دقیقه و 5 ثانیه و 5 فریم. خب ببینید، اول من اینو 5 ثانیه و 5 فریم میکنم. حالا اگر بیایم از صفرهایی که سمت چپ عددمون هست و هیچ تأثیری هم نداره فاکتور بگیریم، از دو نقطه ها همینطور میتونیم دوباره عدد رو داشته باشیم. ببینید 5 دقیقه و 5 ثانیه و 0 رو باید وارد کنیم قبل از تک عدد. 5 فریم، ببینید 5 دقیقه 5 ثانیه 5 فریم. مثلا 25 ثانیه میخوام 2500، 1 دقیقه میخوام 1، 2 تا 0 برای ثانیه، 2 تا 0 برای فریم، شد 10000. کم کم دستتون میاد، کافی کمی تمرین کنید. خب بک‌گراند کالر رو بهتون الان توضیح نمیدم، چند ثانیه بعد اوکی میکنم. به معنی اینکه اوکی کنم، محیطمون دستخوش یه سری تغییرات میشه. اولا که شما یه تصویر مشکی رو بالا داخل این پنل کامپوزیشن می‌بینید. یک. دوم، من نام کامپوزیشن اینجا ظاهر میشه. نام کامپوزیشنتون اینجا ظاهر میشه. شما یک نشانگر زمان اینجا خواهید داشت. زمانی ظاهر میشه اینجا برای کامپوزیشنتون و همچنین کلاً این گزینه‌ها روشن میشن، میتونید به اینها دقت کنین. اوکی میکنم. میبینید همین اتفاق افتاد. نام کامپوزیشن، مدت زمانش، روشن شدن تمام این گزینه‌ها، اضافه شدن نشانگر زمان، رنگ مشکی توی پس زمینه کامپوزیشنتون و نهایتاً روشن شدن تمام این گزینه‌ها و زمان اینجا. و اتفاق بعدی که افتاد اینه که کامپوزیشنی که ساختین وارد لیست پنل پروژکتتون هم شد و توی این لیست یکی از این گزینه‌ها شد که روش کلیک کنین، مشخصاتش رو اینجا دارین. میتونین ویدیوهاتون رو کلیک رو نگه دارین و وارد کامپوزیشن بتون کنه. خب مشکلی اینجا وجود داره، مشکل هم اینه که این ویدیو سایزش مچ نشده با کامپوزیشنمون. چرا؟ 720x480 سایز این تصویر هست، روش کلیک کردم، 720x480 سی فریم بر ثانیه و خب سی فریم بر ثانیه 720x480. کامپوزیشن ما به چه صورته؟ 720x576 25 فریم بر ثانیه. بسیار خوب، ما کلن کامپوزیشنمون اطلاعاتش یه چیز دیگه است و هم سایز تصویر هم فریم ریت با هم نمیخونه و این بهانه میشه که کلن
ما از این ویدیو داخل این کامپوزیشن استفاده نکنیم، چون هم فریم ریت فرق میکنه هم سایز تصویر. پس عموما چه کار میتونیم بکنیم برای استفاده از همچین تصاویری؟ خب ما مطمئنا باید کامپوزیشنی بسازیم، باید کامپوزیشنی بسازیم که هم اندازه این تصویر یا این تصویر یا این تصویر باشه. بسیار خب، من اولین کاری که میکنم اینه که این کامپوزیشن رو پاک میکنم. بعد از اینکه کامپوزیشنم رو پاک کردم، میتونم یک دیگه از این ویدیوها رو انتخاب کنم. مثلا همین ویدیو رو که داشتیم روش مثال میزدیم و میخواستیم کامپوزیشنمون هم سایز این باشه، انتخابش میکنم، نگاهی به مشخصاتش میندازم. خب من اگر بخوام این ویدئوم کلن سایز تصویر باشه، فریم ریتش، زمانش، همه چیش با کامپوزیشن بخونه، باید روی این تصویر کلیک کنم، اینجا اطلاعات رو ببینم، create a new composition رو بزنم و نهایتا تمام این اطلاعات رو اینجا وارد کنم، مثلا 960 در 540 پیکسل اسپیک ریشیو 1 هستش، توی پرانتز اینجا داریم. خب پیکسل اسپیک ریشیو 1 گزینه اول اسکوئر پیکسلز میشه. فریم ریتمون 23.976 هستش. خب ببینید کمی کارمون داره سخت میشه و زمان بر میشه. 5 ثانیه و 1 فریم هستش. فکر کنم بدونید دیگه با چه خود زمانی وارد کنیم. 501 که میشه 5.01، 5 ثانیه و 1 فریم و اوکی میکنم. اما این زمان بره شما هر وقت بخواین روی یک ویدیو کار کنیم و تمام اطلاعات رو اینجا وارد کنیم، کنسل میکنم. راه بهتری هم داریم. راه بهتر اینه که شما میتونید ویدیو رو انتخاب کنیم، کلیک رو نگه داریم و درگش کنین روی آیکون create a new composition. یک کامپوزیشن ساخته میشه با نام همون ویدیو، دقیقاً استاک فوتیج 9 اینجا هم دارین، دقیقاً همون نام رو دارین، همون رزولوشن رو دارین، همون مدت زمان و فریم ریت هم مچ هستش و میتونین تصویرتون رو با تغییر مکان نشانگر زمانتون یا سی تی آی تغییر بدین و تصویر رو ببینین. روش خیلی عالی هست، بسیار کاربردیه و مطمئنن از این به بعد ازش بهره میبرین. من کامپوزیشن رو دیلیت میکنم، میتونم از هر کدوم از این ویدیوها که خواستم به هر شکلی ویدیو رو درگ کنم روی create a new composition، یک کامپوزیشن به این شکل ساخته بشه. شاید گاهی ببینین افرادی که کار میکنن ویدیو رو درگ میکنن داخل تایملاین. این روش دقیقاً یکیه با create a new composition. این روش دقیقاً با create a new composition یکی هستش. اما گاهی اوقات یه استثناءاتی هم داره. کجاها میتونه استثناء داشته باشه؟ مثلا من الان با همین روش اومدم یه کامپوزیشن ساختم و به جای اینکه تصویرم رو درگ کنم روی create a new composition، توی تایملاین درگ کردم و نهایتا یه کامپوزیشن ساخته شد بر اساس اطلاعات تصویرم به همون شکل و میتونم با تغییر مکان CTI، با تغییر مکان CTI ویدیو رو ببینم. حالا من میخوام یه کامپوزیشن جدید بسازم باز با همین روش. کلیک رو نگه میدارم، درگ میکنم داخل تایملاینم. خب اتفاقی که میفته اینه که این تصویر به همین کامپوزیشن اضافه شد. دلیل اضافه شدنش به این کامپوزیشن اینه که ما این روش رو معمولا استفاده میکنیم برای اینکه یه فایل رو به یه کامپوزیشن اضافه کنیم. خب چرا دفعه اول پس جواب داد؟ من اینها رو کلا بذارم، من این کامپوزیشن رو پاک کنم. این روش فقط و فقط و فقط وقتی جواب میده که شما هیچ کامپوزیشنی از قبل ندارین و کلا تو شروع کار هستین، محیطتون کاملا خالیه و میخواین از این روش استفاده کنین. شما وقتی هیچ کامپوزیشنی ندارین، ویدئوتون، عکستون، صداتون، هر چیزی که دارین رو کلیک رو نگه می‌دارین، درگش می‌کنین اینجا و نهایتاً تبدیل به کامپوزیشن میشه. برای کامپوزیشن دوم، سوم، چهارم و هر چیزی که دارین میتونین کلیک رو نگه دارین، درگش کنین روی create a new composition و کامپوزیشن دوم و سوم و بقیه رو هم بسازین. ببینید درگش می‌کنم، بسیار خوب. ما دو تا کامپوزیشن داریم. کامپوزیشن اولمون که این بود، توی یک تب جداگانه، کامپوزیشن دوممون جداگانه به این شکل که میتونین ازش استفاده کنین.
من کامپوزیشن هایی که ساخته شد رو کنترل رو نگه میدارم، هر دو رو دیلیت میکنم، الان نیاز به این کامپوزیشن ها ندارم. تا به حال مروری بکنیم چی یاد گرفتیم. وارد کردن فایل ها به نرم افزار رو، شما میتونید فایل ایمپورت فایل رو بزنید، میتونید از یه قسمت خالی توی پنل پروژکتتون که الان فقط خالی اینجاست دابل کلیک کنید و هر کدوم از فایل ها رو به روش های مختلفی که توی مطمئنن توی ویندوز کار کردین، نگه داشتن کنترل، نگه داشتن شیفت و انتخاب کردن یه بازه ای از فایل ها و نهایتا انتخاب کردن تعدادشون رو بیاین وارد نرم افزار کنیم و ایمپورت کنیم. یاد گرفتیم چطور با محیط نرم افزار کار کنیم، پنجره ها رو ریسایز کنیم، وارد ویندو ورک اسپیس بشیم، گزینه های مختلف ورک اسپیس، نیو، دیلیت، ریسیت و پنجره ها و پنل های مختلفی که ممکنه ببندیم بخوایم برگردونیم یا نهایتا هر کدوم رو اگر لازم داشته باشیم به محیط اضافه کنیم. با جابجایی ها آشنا شدیم و آخرین گاممون هم این بود که تونستیم یک کامپوزیشن جدید بسازیم. روش های مختلفی براش گفتم، یا اینجا کلیک توی کامپوزیشن نیو کامپوزیشن رو میزنین یا کنترل ان رو کلیک میکنین یا اینکه کرییت ا نیو کامپوزیشن رو میزنین، کامپوزیشنی بر اساس نیاز خودتون ایجاد میکنین. یا آخرین راه این بود که میتونستین کلیک رو نگه دارین و ویدیو رو یا عکستون رو درگ کنین داخل روی کرییت ا نیو کامپوزیشن. اگر از قبل هیچ کامپوزیشنی نداشته باشین میتونین وارد تایملاینش کنین. خب کامپوزیشن رو دیلیت میکنم. یادتون باشه افتر افکتس از خیلی از فرمت های تصویری پشتیبانی میکنن، میتونین این فرمت ها رو از همین بالا ببینین. انواع و اقسام فرمت های ویدیو، عکس و غیره که میتونین تو این لیست چکشون کنین و داشته باشین. ممکنه توی شروع کارتون شما نتونین فایل های با فرمت کویک تایم MOV رو وارد نرم افزار کنین، حتما باید نرم افزار کویک تایم رو نصب داشته باشین، فراموش نکنین. بعضی از فرمت ها هستن که افتر افکتس کلا پشتیبانی نمیکنه و نمیتونین واردشون کنین. افتر افکتس یادتون باشه یک نرم افزار تدوین نیست و نیازی نیست از تمام فرمت ها پشتیبانی کنه. از یه سری فرمت های خاص پشتیبانی میکنه، مثلا یه سری افراد انتظار دارن که فرمت هایی مثل VOB رو وارد افتر افکتس کنید. معمولا VOB فایل هایی هستش که برای حالا یا خروجی های نهایی یا یه سری کارهای تدوین فایل های کپچر شده استفاده میشه و افتر افکتس روی اینجور فایل ها کار نمیکنه. اگر واقعا نیازی داشتین میتونین از نرم افزار های کانورتر استفاده کنین و از کانورتر های مختلفی که وجود داره استفاده کنین، فایلتون رو کانورت کنین و با فرمت های مثل MP4, MOV, AVI وارد افتر افکتس کنین با کیفیت بالا و ادیتی که میخواین رو انجام بدین. افتر افکتس یه لیست مشخص از فایل ها رو داره که میتونین ازشون استفاده کنین. یادتون باشه قبل از وارد کردن فایل ها به افتر افکتس و اینکه بخواین کارها رو خوب انجام بدین کودک پک های کاملی رو نصب کنین، مثل کیلایت کودک پک که پیش نیازی هست برای وارد کردن انواع فرمت ها به نرم افزار. پس یکی از گزینه هایی که من بهتون پیشنهاد میکنم وارد کنین، حالا میخواستیم یه فایل تکست بنویسیم که من میتونم توی هر قسمتی بذاریم، من یکی از ویدیوهام رو سریع رینیم کنم. من بهتون پیشنهاد میکنم حتما پک کیلایت کودک پک رو نصب بکنین برای اینکه فایل ها رو بتونین تمام فرمت های تصویری رو وارد نرم افزار کنین. پیش نیازی هست برای پخش و کلا استفاده از خیلی از فرمت های تصویری، حتما نصبش کنین. کویک تایم نرم افزاری مثل کی ام پلیر که کودک های زیادی به همراه خودشون دارن، کی ام پلیر، میدیا پلیر کلاسیک، کویک تایم تقریبا میشه گفت واجبه کار کردن باهاشون و کلا داشتنشون. خب من یه لیست از فایل ها رو دارم اینجا، یاد گرفتم کامپوزیشن بسازم و با محیط هم کمی کار کنم. وقتش رسیده تعامل بیشتری با فایل های ویدئویی داشته باشیم، بتونیم یه سری ادیت های ساده روشون انجام بدیم و بحث های اساسی تری رو مطرح کنیم.
اول از همه من از یکی از این تصاویر استفاده میکنم تا بیارمش داخل کامپوزیشن، یعنی یک کامپوزیشن ساخته بشه بر اساس نیازی که دارم. و نیاز من الان اینه که اگر بخوام روی این ویدیو کار کنم با این اطلاعات ساخته بشه کامپوزیشنم، 720x480 پیکسل اسپیکت ریشیو با این سایز، مدت زمان 7 ثانیه و 6 فریم، 2997 هم FPSش باشه. کلیک رو نگه میدارم، درگ میکنم یا روی آیکون Create a New Composition یا توی توی تایملاینتون که الان خالی هستش. خب حالا اولین چیزی که عموما توی تایملاین توجه شما رو جلب میکنه، موسم رو میبرم روش، CTI یا Current Time Indicator هستش. شما میتونید روی این قسمت بالاش کلیک رو نگه دارین و درگ کنین و ویدیوتون رو چک کنین چی دارین. خب میتونین ویدیو رو چک کنین که توی ویدیوتون شامل چه تصاویری هست. توی افتر افکتس بر اساس خیلی از نرم افزارهایی که مشابه هستن یا اصلا نرم افزاری که مشابه نیستن، نرم افزارهای تدوین، شما با اسپیس نمیتونین پلی کنین. شما توی پریمیر یا ادیوس یا خیلی از نرم افزارهای دیگه که هستین تایم لاین داره و میتونین تدوین انجام بدین، که البته افتر افکتس به هیچ وجه نرم افزار تدوین نیست. شما کلید اسپیس رو میزنین و کارتون پلی میشه. خب من سی تی آی رو برمیگردونم ابتدای تایم لاین، شورت کات های زیاد یاد میگیریم. توی قسمت اینفو معمولا یه سری اطلاعات بهتون میده، اطلاعات رنگی که چنل های رد، گرین، بلو و آلفا رو بهتون میگه، در موردش بیشتر صحبت میکنیم و مختصات موستون توی صفحه. اگه موس هم رو داخل صفحه ببرم، میتونین چشمتون رو بدوزین به اون ایکس و وایی که بالا سمت راست اینفو وجود داشت و میبینین که ما میتونیم مختصات موسمون رو توی کامپوزیشن ببینیم. اطلاعات رنگی رو سمت چپش RGB رو میبینین و حالا پایینش عموماً وقتی پلی میکنین بهتون میگه اگر ویدیوتون کامپوزیشنتون 2997 هست فریم ریتش، شما دارین به چه صورتی پخش میکنین. گاهی اوقات دارین دقیقا همین 2997 رو پخش میکنین که کارتون ریل تایم پخش میشه، اما ما با اسپیس که پلی میکنیم عموماً توی افتر افکس رو حالت نات ریل تایم هستیم. اسپیس رو میزنم، گاهی اوقات ریل تایمه، گاهی از حالت ریل تایم در میاد. خب اسپیس عموماً یه پریویو ساده بهتون میده و معمولاً برای پلی کردن کامل کار نیستش. اما ما چطور توی افتر افکس کار رو ازش میایم پریویو میگیریم یا اصطلاحاً کارمون رو پلی میکنیم بهتون الان میگم. برای اینکه کارتون رو بتونیم ببینید، اولین چیزی که موقع پلی کردن یک تصویر توجهمون رو جلب میکنه اینه که من یه تصویر رو دوباره میارم، موس رو که میبرم جلو، ببینید یه قسمت هایی از کار، یعنی اینجا پایین CTI داره سبز میشه. خب این سبز شدن دقیقا دلیلش چیه؟ میتونید رو تصاویر مختلفی چک کنیم، هر جا که موسم رو ببرم میبینید یه نقطه سبز زیرش میفته، یا اگه اینجوری موسم رو جابجا کنم کلا اونجا سبز میشه. افتر افکتس برای اینکه بتونه یک فایل رو پلی کنه و کلا بهتون نشون بده به صورت ریل تایم، اول از همه باید این فایل رو توی رم بخونه. میتونیم چک کنیم، من چند لحظه افتر افکس رو انتقال میدم یک طرف دیگه تصویرم، ما میتونیم ببینیم الان 10 گیگ رم پر شده. حالا من به محض اینکه بیام و شاید توی این کامپوزیشن قبلیم، ببینید 10 گیگ و 21، خب 20 تا 21، هرچی این قسمت بیشتری سبز بشه میبینید که رم بیشتری داره اشغال میشه، 10 و 33، خب 10 و 37، پس رابطه مستقیمی داره با رم سیستمتون. خب اما در هر صورت چه توی رم بخونه چه توی رم نخونه، اسپیس حالت ایدئالی نیست برای پلی کردن خوب کارتون، حالت ریل تایم رو بهتون نمیده. به همین دلیل ما از ابزار دیگه برای پلی کردن استفاده میکنیم. میایم تو قسمت پریویو، بذارین این گزینه ها رو خالی از لطف نیست اگر بررسیشون کنیم. گزینه ای که معمولا توجه رو جلب میکنه پلی و پلی پاز هستش، که اسپیس هست، شما با فشردن اسپیس میتونیم پلی و پاز رو داشته باشیم. فرست فریم هست که شما میتونیم به هر جا که باشین به فریم اول کامپوزیشن برگردین. لاست فریم هستش، به فریم آخر میرین. شورتکات فرست فریم گزینه هوم روی کیبوردتون هست، میاد اول. و
لاست فریم اند هستش. پلی و پاس هم که اسپیس پریویس فریم و نکست فریم که شما با نکست فریم یک فریم اینجا میتونید ببینید فریم 4 هستین، میتونید اون قسمت رو نگاه کنین 5 6 7 8 9 10 میتونید اینجوری جلو ببرین. یعنی که شورت کات نکست فریم پیج دان هستش، پیج دان رو یکی یکی دارم میزنم، میتونید ببینین که داریم همینجوری فریم فریم میریم جلو. پیج آپ هم خب پریویس فریم هست و میتونید فریم های قبلی رو ببینین، داریم فریم فریم میریم عقب، میتونید نگه دارین پیج دان رو و به این صورت جلو برین. کلید شیفت یک کلید خیلی کاربردی و اساسی و کلیدی توی افتر افکتس هستش. شما اگه پیج دان بزنین یه فریم یه فریم میرین جلو. حالا اگر شیفت رو نگه دارین و پیج دان رو بزنین، ببینید شیفت و پیج دان رو همزمان نمیزنین، اشتباهی که گاهی اوقات افراد توی شروع کار میکنن. شیفت رو نگه میدارین و پیج دان رو هر چند بار که بخواین فشار میدین، 10 فریم 10 فریم جلو میبره، 5 و 10 5 و 20 5 و 30 50 خب 0 فریم بر ثانیه است، میشه 6 6 و 10 6 و 20 باز میشه 7. خب فریم فریم پس میتونیم جلو عقب بریم، یا شیفت رو نگه داریم پیج دان و پیج آپ بزنین 10 فریم 10 فریم عقب و جلو بره. خیلی خوب. یه نکته که وجود داره اینه که اگه با اسپیس پلی کنین کارتون صدا نداره. خب ما میتونیم میوت آدیو رو بزنیم و کلن بگیم صدا پخش نشه موقع پلی کردن. خب در هر صورت چه اینو فعال باشه چه فعال نباشه، با پلی پاس شما نمیتونید صدا رو بشنوید. نوع پلی کردن همون هست، چند لحظه دیگه بهش میپردازیم. و گزینه آخر که گزینه بسیار مهمیه رم پریویو هست. ما هدفمون معرفی رم پریویو بود. شما با رم پریویو کاری که انجام میدین اینه که من شورتکات رم پریویو رو بهتون بگم. صفر توی نامبر پد هستش. شما توی نامبر پدتون کلید صفر رو اگر فشار بدین پایین سمت راست کیبوردتون، اول یک بار توی رم میخونه، ببینید رندرینگ فریم داره توی رم میخونه، مطمئنن رم بیشتری رو اشغال میکنه. بعد از اینکه کامل توی رم خون به صورت ریل تایم براتون پلی میکنه کار رو. خیلی خوب، فراموش نکنید. پس شما میتونین کارتون رو به صورت ریل تایم پلی کنین و توی افتر افکتس ببینین با رم پریویو گرفتن. توی هر کدوم از این کامپوزیشن ها که باشین سیف توی نامبر پد رو میزنم و میتونین به این شکل پلی کنین. خب میتونم ویدئوی دیگه ای رو وارد کنم، مثلا این رو. خیلی خوب، سیف توی نامبر پد رو میزنم. فقط میخوام بهتون نشون بدم که توی رم میخونه این ویدیو رو و نهایتا خب این ویدیو صدا نداره، با صدا پلی نمیشه. بسیار خوب، ما هر بار که کار رو پلی میکنیم، یعنی رم پریویو میگیریم ازش و کل کامپوزیشن رو میخونه، ببینید به صورت لوپ تا انتهای کامپوزیشن میره، دوباره برمیگره از اول پلی میکنه و دوباره این یه سیکله که تکرار میشه. به واسطه این گزینه الان رو حالت لوپ هستش، یعنی هی تکرار بشه. رو گزینه دیگه کلیک میکنم، حالت پینگ پانگ هستش که رفت و برگشت، یعنی من صفر تو نامبر پد رو دوباره میزنم ببینید رفت و برگشته تا انتها میره، برعکس پلی میکنه، باز دوباره میره جلو، باز به این شکل و ادامه پیدا میکنه. حالت بعدی فقط رو به جلو هست. یک بار پلی میکنه و کلا استاپ میشه، یعنی دیگه کار نمیکنه، هیچ سیکلی نداره، فقط یک بار رو به جلو پلی میکنه کل محیطی که توی رم تونسته بخونه و نهایتا به همین شکل. ما معمولا از این حالت لوپ استفاده میکنیم. سه تا حالت داریم، پلی وانس که شما میتونین کلا یک بار پلی کنین، پینگ پانگ دارین که رفت و برگشته، و حالت لوپ هست که الان داریم ازش استفاده میکنیم. بسیار خوب، خیلی زیاد سوال میشه این مورد که شما میان یه ویدیو رو پلی میکنین، مثلا این ویدیو رو دارین پلی میکنین، دارین ازش رم پریویو میگیرین، مثلا این ویدیومون الان حدودا 6 ثانیه است، از 6 ثانیه 3 ثانیه رو بیشتر نمیتونین رم پریویو بگیرین و نهایتا توی 3 ثانیه‌ای که رم پریویو گرفتین این قسمت سابس کات میشه، دیگه ادامه رو رم پریویو نمیگیره، دوباره صفر تون به پد رو میزنین، از اون جلوتر نمیره و فقط کار رو براتون پلی میکنه. عموما زمانی این اتفاق میفته که رم سیستمتون پر شده، افتر افکتس بیشتر از این نمیتونه جواب بده و کلا رم بیشتری رو نمیتونه پر کنه به هر دلیلی. پس یادتون باشه ما
معمولا محدودیت های به این شکل هم داریم. اگر دیدین از یه بخش بیشتر رم پریویو نمیگیره، ممکنه مشکل از رم باشه. خب ما چند تا کامپوزیشن داریم، هر کدوم یه مقداری رم اشغال کردن و اینا تعدادشون زیاد بشه، خب رم زیادی اشغال میکنن. برای من هم الان اینجوری 13 گیگ از رم هم اشغال شده، میخوام رم رو خالی کنم و کلن برم روی کامپوزیشن کار کنم. راه های زیادی وجود داره. من اگر یه سری از گزینه ها رو ازشون رد میشم و بهتون توضیح نمیدم، ما سعی میکنیم رو تمام گزینه هایی که داریم و میتونیم روش توضیح بدیم حتما توضیحات رو ارائه بدیم. وارد بخش ادیت میشم، میام رو قسمت پرچ و گزینه ای داریم، قسمت آل مموری اند دیسکش داریم، آل مموری داریم و گزینه های دیگه ای که بهتون توضیح میدم. حتما خیلی ساده، اصلا چیز سختی ندارن، اما دونستنشون معمولا توی کار بهتون کمک میکنه. از این دیسکش هم اول باید بدونیم چیه که بخوایم پاکش کنیم. اما شما اگر بخواید فقط رمتون رو ریسیت کنیم و کلن ازش رمتون رو خالی کنیم و فقط مثلا توی کامپوزیشن ازش استفاده کنیم، میان توی ادیت پرچ، شورت کات مخصوص به خودش رو داره، میتونین از شورت کات استفاده کنین. آل مموری رو میزنم و اگر نگاه کنین 13 گیگ به 4 گیگ کاهش پیدا میکنه و هیچ کدوم از کامپوزیشن ها اگر نگاه کنین دیگه قسمت سبزی ندارن. میتونین هر کدوم رو که خواستین دوباره ازش رم پریویو بگیریم و روی همون کار کنین. کار جالب دیگه که انجام میدین و مطمئنن براتون میتونه بسیار کاربردی باشه اینه که و این میتونه یکی از مشکلاتتون رو حل کنه، اینکه شما رم پریویو میگیرین و تا یه جایی بیشتر رم پریویو نمیگیره، مثلا همین بازه رو میگیره و از این بیشتر به هر دلیلی سیستمتون یا نمیدونم افتر افکتس جواب نمیده. حالا از اینجا به بعد چه کار کنیم؟ کار جالبی که میتونیم بکنین اینه که شما رزولوشن تصویرتون رو که موقع ساخت کامپوزیشن هم بهش اشاره کردیم روی نیو کامپوزیشن، اگه فراموش نکرده باشین گفتم به زودی بهتون توضیح میدم، میتونین تغییر بدین. الان رو حالت فول هست، یعنی پردازش تصویرتون به این شکل هست که تمام پیکسل ها یک به یک پردازش میشه و توی پرل کامپوزیشن میتونین تو افتر افکتس ببینینش. میتونین رو مقدار 1/2، ترد، 1/3، کوارتر، 1/4 رو حالا مقدار هالف که 1/2 هست بذارین و نهایتا از تصویرتون استفاده کنین. مثلا من روی 1/3 میذارم، از هر 3 پیکسل 1 پیکسل محاسبه میشه، کیفیت تصویر رو پایین تر میاره. عموما ما برای زمانی که داریم یه سری تصاویر رو باشون تست میزنیم یا هنوز نمیخوایم کار نهایی رو ببینیم، مقدار 1/3، 1/4 بسته به سیستمتون هست، مقادیر مختلف براتون جواب میده. میتونین کیفیت رو بیاریم پایین تر، با پریویو گرفتن رم کمتری اشغال میشه و شما میتونین مقدار بیشتری از تایملاینتون رو ببینین، مقدار بیشتری از ویدئوتون رو ببینین. حالا مثلا رو فول بذارین، میتونین دوباره پردازشش کنین و نهایتاً ویدئوتون رو کامل تر ببینین. خب بستگی داره. پس شما اگر تا یه جایی پریویو میگیرین و از اون بیشتر نمیگیره، میتونین از حالتهایی که کیفیت تصویر رو میارن پایین تر اما اجازه میدن ادامه رو هم ببینین استفاده کنین. گزینه ای داریم به نام کاستم. الان ببینید روی فول که هستیم، رو کاستم میام، هر یک پیکسل توی کلن طول و عرض تصویرتون، توی عرض و ارتفاع تصویر هر یک پیکسل میاد محاسبه میشه و دیده میشه. خب حالت فول همچین چیزی. روی مقدار حرفی که 1/2 هست کاستم رو میزنم. خب البته اینجا مشخص نمی کنه، اما هر 2 پیکسل محاسبه میشه، ترد هر 3 پیکسل، کوارتر هر 4 پیکسل و شما میتونین حتی 1/5، 1/6 تا حتی مقادیری مثل 1/10 هم از هر 10 پیکسل یه دونه رو محاسبه کنین و فقط در حد پریویو گرفتن از کارتون ببینین. گاهی شاید واقعا نیاز داشته باشین به این شکل کار کنین. خب من روی فول میذارم و میتونم کارم رو پلی کنم. خب از اینها که بگذاریم، از نحوه پلی کردن فایل و یه سری اطلاعاتی که در مورد رم و مشکلات ابتدایی ممکنه بر بخورین، قبل از اینکه جدی‌تر بریم روی لایه‌ای که وارد کارمون کردیم کار کنیم، تغییرات رو ایجاد کنیم و نهایتاً بعضی از ابزارها رو بشناسیم، بهتره چند تا مشکل کوچیک که دیدم افرادی که با افتر افکتس تازه شروع میکنن برمیخورن اشاره کنم. ما پنلی داریم به نام کامپوزیشن بالا.
گاهی اوقات شما روی این تصویری که مثلا اینجا دارین حواستون نیست، دابل کلیک میکنین، خب پنل جدیدی باز میشه اینجا به نام فوتیج. توی فوتیج شما میتونین تصویرتون رو چک کنین و پلیش کنین قبل از اینکه وارد کامپوزیشن بشه، یه نگاهی بهش بندازین. مثلا من این تصویر رو وارد کامپوزیشن نکردم، روش دابل کلیک میکنم، فقط یه نگاهی بهش میندازم ببینم داخل تصویرمون چیه. بعد از این میتونین اگر خوشتون اومد، اگر چیزی که دوست داشتین توی تصویر بود ازش استفاده کنین، یا میتونین توی قسمت کامپوزیشن اگر دابل کلیک کنین روی تصویر، گاهی اتفاق میفته براتون، میتونین حالا پنل جدیدی که باز میشه به نام لایر، استفاده های خیلی زیادی داره تو بخش های مختلف افتر افکتس که تو مباحث ابتدایی باهاش زیاد کاری نداریم، اما مخصوص یه سری کارهای خاص هستش. اگر اشتباهاً یه زمانی دابل کلیک کردین رو ویدیوتون، وارد این پنل ها میشین و به خودتون میگین هر چی دارم تغییر میدم توی زمان، تغییراتی که میخوام رو نمیبینم، چون اینجا داره کل ویدیوتون رو براتون پلی میکنه. یادتون باشه همیشه ما برای دیدن کامپوزیشنمون توی قسمت پنل کامپوزیشن کار میکنیم، یادتون باشه. پس اگر اشتباهاً دابل کلیک کردین اینجا لایر باز شده، اینجا کلیک کردین فوتیج باز شد، میتونین برگردین و توی کامپوزیشن کار کنین. خب بریم سراغ کار با لایه هایی که اینجا وارد کردیم. شما بخش مختلفی دارین، احتمالاً یه سری گزینه ها رو خودتون بتونین حدس بزنین که چیا هستن، بهتون بازم توضیح میدم. اما لایه‌ای که اینجا دارین یه اسم ازش دارین و توی تایملاینتون با این رنگ به این شکل ظاهر شده. ما اولین چیزی که نیاز داریم و اساسی ترین چیزی که نیاز داریم تا بتونیم روی ویدیوها کار کنیم، ما توی افتر افکتس توی یه پروژه سنگین چا توی کار بزرگ، برای یه تصویر ده ها لایه زیرش داشته باشیم، یه روش داشته باشیم تا بتونیم کار رو مدیریت کنیم، قشنگترش کنیم، یه جلوه اضافه کنیم، چیزی کم کنیم، اضافه کنیم، یا صدها مورد دیگه. نیاز داریم بارها و بارها روی لایه هایی که داریم مدیریت کنیم، از چه ثانیه تا چه ثانیه چه لایه باشه و چه اتفاقاتی بیفته، و داریم انگار روی لایه های مختلف مدیریت میکنیم و تدوینشون میکنیم. خب البته تدوین به اون معنا که بیاین کلا روی فیلم کار کنیم و مثل نرم افزاری مثل پریمیر و ادیوز کار کنین، نه، اما لایه های خودتون رو به صورت های مختلف و غیر مستقیم دارین تدوین میکنین. پس ما یکی از مواردی که باید تو مباحث پایه‌مون بشناسیم همینه که شما تدوین کردن تصاویر رو یاد بگیریم. گاهی اوقات تدوین های کوتاه رو هم خود من گاهی انجام میدم توی افتر افکتس، توی کارهای کوتاه عموما جواب خوبی بهتون میده، یعنی به خاطر اینکه ابزارها خیلی دم دست هستن و گاهی ابزارهایی دارین که تو نرم افزارهای دیگه راحت بهش دسترسی ندارین، یه سری کارهای کوتاه رو توی افتر افکتس حتی تدوین های کوتاه رو انجام میدیم. بستگی به نوع کارتون داره، چیزایی که میگیم هیچ کدوم مطلق نیست، خیلی چیزا سلیقه‌ای هستش. اما میخوایم یاد بگیریم که یه تدوین خیلی خیلی ساده رو تو افتر افکتس چطور انجام میدیم. من اولین کاری که میکنم اینه که تمام کامپوزیشن هایی که ساختم رو دیلیت میکنم، یه خورده محیط کارم داره شلوغ میشه و تمرکزم رو به هم میریزه. من بذارین چند تا از این ویدیوها رو وارد کنم، یه نگاهی بندازم با چه فرمت ها و سایز هایی دارم. خب مثلا من این ویدیو رو کلیک رو نگه دارم، درگ میکنم و وارد کارم میکنم. خب ببینید، بذارین کنترل زد بزنم، یک کامپوزیشن دیگه بسازیم. چند تا تصویر با سایز یکسان لازم دارم که حالا میتونم توی بخش افتر افکتس هم دوباره هنگ کرد. خب میتونم اینجا به نظرم پیدا کنم. خیلی خوب. خب من این تصویر رو وارد کامپوزیشن میکنم، یه کامپوزیشن جدید باهاش میسازم. مدت زمان کامپوزیشن هم 10 ثانیه و 16 فریم. فرض کنید من 3 ثانیه اول این تصویر رو بیشتر لازم ندارم،
و میخوام بقیهش اصطلاحا تریم بشه یا از بین بره و فعلا باهاش کاری ندارم. خیلی راحت میتونم این کار رو انجام بدم. من برای اینکه بهتر متوجه بشین و شاید بعضی از اصطلاحاتی که من به کار میبرم یا کلن میشنوین خیلی باش آشنا نباشین به هر دلیلی، سعی میکنم بعضی کارها رو با یک آن اسکرین کیورد انجام بدم تا دقیقا درک کنم. من برای اینکه بیام یک ویدیو رو تریم کنم، یعنی از اینجا به بعدش رو نمیخوام و فقط همین بازی قبلش رو میخوام، کلید آلت رو نگه میدارم، کلید آلت رو نگه میدارم و کلید رایت برکت رو میزنم، رایت برکت رو کلیک میکنم و میزنم. خیلی خوب، یا اینجا کلیک میکنم یا روی کیبوردم وارد میکنم و ببینید کنترل زد میزنم. چند لحظه نگاه کنید، اینجا قبلش ویدیو رو میتونیم از ثانیه 3 ببینیم، از ثانیه 3 بعد. اما اگر آلت رو نگه داریم، نگه داشتم رایت برکت رو هم میزنم، خب این قسمت حذف میشه. خب میتونید حذف بزنید، اگه قبل از این رو بخوایم حذف کنیم آلت رو نگه میدارم و لفت برکت رو میزنم، درسته؟ خب پس ما میتونیم به راحتی ابتدا و انتهای ویدیومون رو تریم کنیم. خوبه. خب حالا میتونیم ویدیوی بعدیمون رو وارد کنیم. خب بعدی رو وارد میکنم. وقتی ویدیو رو درگ میکنم ویدیوی دوم رو داخل کامپوزیشن میبینین، اگر بالاتر از ویدیوی قبلی یا لایه قبلی بیارم یه خط مشکی براش ظاهر میشه، اگه پایین تر بیارم یه خط مشکی زیرش ظاهر میشه. این به ما میگه که شما لایه‌ای که دارین رو میخواین زیر بندازین یا بالا بندازین. این بالا بودن و پایین بودنش خیلی مهمه. اگر پایین تر باشه، همیشه ببینید توی افتر افکتس و نرم افزارهایی که با این سیستم کار میکنن، ویدیو بالایی اول پردازش میشه بعد ویدیو پایینی، یعنی این که زیره اینجا هم زیر قرار میگیره. اگه کلیک رو نگه دارم بکشمش بالا، رو قرار میگیره و اون رو میبینیم. یادتون باشه از این ویدیو بعدی من حدوداً یه 3 ثانیه یا بهتر بگم یه 5 ثانیه رو میخوام، یعنی از ثانیه 2 تا 7 رو میخوام. خب آلت رو نگه میدارم، لفت برکت رو میزنم، قبلش چی میشه، یعنی قبلش رو لازم ندارم، تا 7 alt right bracket. خیلی خوب، حالا من میخوام این ویدیو اول ویدیو پایینیم پلیشه، بعد این ویدیو دومم. خب محل تلاقی اینها رو باید جایی قرار بدم بینشون، کلیک رو نگه میدارم میارمش اینجا. خب میتونم رم پریویو بگیرم پلی کنم. یه نکته که وجود داره اینه که ممکنه بین اینها خیلی خوب، یعنی دوتا ابتدا و انتهاشون خیلی به هم خوب نچسبه و اینجوری یه چند فرم یا یه فرم سیاه داشته باشین. کلید شیفت گفتم کلید خیلی عالی و کمکی خوبی هست تو افتر افکتس. شما میتونین شروع کنین به درک کردن لایه، شیفت رو هم نگه دارین و وقتی که نزدیک بشین به این لایه یه حالت آهنربایی پیدا میکنه و ابتدای این لایه میچسبه به این لایه. یا اگه بیارین این ورتر نگاه کنین، یه دفعه میچسبه به سی تی آی. یا اگه بیارین اول کامپوزیشن، میچسبه به ابتدای کامپوزیشن. پس ما معمولا برای این چسبوندن ها و حالت آهنربایی شیفت رو نگه میداریم. خیلی خوب، میتونین این رو هم داشته باشین و میتونین ویدیوهای دیگه هم پیدا کنین و توی این کامپوزیشن به کار ببرین. مثلا ویدیو بعدیم رو میارم، میارمش بالا. میتونم حدودا از ثانیه 5ش رو alt left bracket میام جلوتر، 2 ثانیه حدودا alt right bracket و اینجا قرارش بدم. خیلی خوب، من یه 3 ثانیه از این ویدیو میخواستم، 5 ثانیه از این و حدودا 2 ثانیه هم از این کار رو انجام دادم. خب از کارم رم پریویو میگیرم. فقط یه چیزی بهتون بگم قبل از رم پریویو گرفتم و گفتن نکته های جدید، شما میتونین ویدیوهایی که دارین برای هر کدوم اینجا گزینه‌ای دارین که میتونین هایدشون کنین، یعنی دیده نشن. مثلا این رو چند لحظه لازمش ندارین، میتونین هایدش کنین دیده نشه. یا برای بعدی به همین شکل، دومی الان دیده نمیشه و هاید شد، سومی هم همینطور. یا میتونین هر لحظه خواستین کلیک کنین و برشون گردونین. خب همچین امکانی هم پس داریم و میتونیم خیلی عالی ازش استفاده کنیم. میتونم ویدیوها رو به همین شکل بچینم پشت سر هم، دیلیت میکنم. خب ویدیوهامون اگر صدا داشته باشه، بذارید من یک ویدیوی
صدادار بیارم این فایل ارور داد، احتمالاً افتر افکس به هر دلیلی ازش پشتیبانی نمیکنه، روش کلیک میکنم ارور میده. من یه فایل وارد میکنم، با اینکه اندازه تصویرم نیست یه توضیح کوتاه میخوام بهتون بدم. اگه فایلتون صدا داشته باشه روی این آیکون اودیو شما میتونید کلیک کنین و صداش رو پلی نکنین، یادتون باشه. پس ما اگر صدا نداشته باشیم، این سه تا لایه زیرشون صدا ندارم و کلا این گزینه رو ندارم. اینکه صدا داره میتونین صداش رو میوت کنین شنیده نشه. خیلی خوب، اصلا کلا هایدش میکنم یا میتونم دیلیتش کنم، فقط برای اینکه صدا رو توضیح بدم. برای آوردمش این لایه ها صدا ندارن. صفر نامبر پد رو میزنم و از کار رم پریویو میگیرم. خب یک ثانیه یا کمتر از یک ثانیه آخر کامپوزیشن اون سیاه میشه و میریم تو این بخش. ما نمیخوایم این قسمت رو ببینیم، یعنی نیازی نداریم. ما 10 ثانیه که میخواستیم رو پر کردیم و نهایتا از این بیشتر رو نمیخوایم، از ثانیه 10 به بعد رو. در ضمن ما میتونیم هم با شورتکاتی که بهتون گفتم alt left bracket، alt رو نگه دارین، left bracket رو right bracket، ابتدا و انتهای کلیپتون رو تریم کنیم، یا اینکه میتونید دستی تریم کردن رو انجام بدین. شما میتونین ابتدا یا انتهاش رو بگیرین و دستی درگ کنین. حالا شیفت رو نگه میدارم و درگش میکنم تا جای سی تی آی. خیلی خوب، ما محدوده ای داریم به نام ورک ایریا، نواری هست که بالای تایملاینتون میبینیم. شما ورک ایریا رو میتونین ابتدا و انتهاش رو، دوتا قسمت رنگی ابتدا و انتهاش داره، میتونین کلیک رو نگه دارین درگ کنین. ورک ایریا محدوده ای هست که شما رم پریویو هاتون تو اون قرار میگیره، رندر نهاییتون رو تحت تاثیر قرار میده. رندر نهایی داخل این ورک ایریا انجام میشه و من رم پریویو بگیرم یا رندر بگیرم داخل هم انجام میشه، پس بسیار مهم هستش. ابتدای ورک ایریا رو کلید بی میتونین بزنین و ابتداش رو با بی تعیین کنین، انتهاش رو با ان تعیین کنین. خب من یه هوم میزنم، بی میزنم، یه اند میزنم، شاید چند تا شیفت پیج آپ بزنم، شیفت پیج آپ 10 فریم 10 فریم میورد عقب، چند تا پیج آپ دیگه. خیلی خوب، یه ان هم اینجا میزنم. پس اولش یه بی زدم ابتدای ورک ایریا، ان انتها، ببینید بی ابتدا ان انتها، بی میزنم و میام این انتها ان میزنم. خیلی خوب، الان از این بعد محدوده رندر شدن کار و کلا رم پریویو گرفتنمون میشه همین ورک ایریا با بی و ان تعیین کن. یاد بگیرین که حتما با شورت کات ها تعامل خوبی داشته باشیم و ازشون زیاد استفاده کنیم. خب من کامپوزیشنی که ساختم مدت زمانش حدوداً 10 ثانیه و 16 فریم بود، 16 فریمش اضافه است. به دو شکل میتونم این 16 فریم اضافه رو حذف کنم. اولا میام تو کامپوزیشن، منوی کامپوزیشن، با نیو کامپوزیشن کامپوزیشن جدید میساختم. گزینه‌ای داریم به نام کامپوزیشن سیتینگ، شورتکاتش هم کنترل کی هست. کامپوزیشنی که سلکت هست و داخلش هستیم، اگر کنترل کی بزنیم میرین داخل سیتینگش. 10 ثانیه و 17 فریم هستش با احتساب فریم 0 ثانیه 0. خب من این 17 رو نمیخوام، میتونم صفرش کنم و این قسمت اضافه حذف میشه، کنسل میکنم. این یکی از راه ها هستش. شما برای زوم کردن تو کامپوزیشن تو، قبل از اینکه این موضوع رو ادامه بدم چون از این ابزار استفاده کردم، چند تا راه دارین. مثلا من میخوام اینجا زوم کنم یه سری کارها انجام بدم در تو این بازه زمانی. کلید به اضافه و منها روی کیبورد رو میزنم سمت چپ بک اسپیس، از اون کلید ها استفاده میکنم، از این دو کلید به اضافه و منها معمولا استفاده میکنم. خب و به این شکل میتونم زوم کنم. از این ابزار هم میتونم استفاده کنم، کار همون رو انجام میده، به اضافه و منها رو میتونم بزنم و از این ابزار استفاده کنم. خیلی خوب، و نهایتا میتونم زوم کردنم رو با تعیین یه رنجی از کامپوزیشن، مثلا این بخش رو میخوام انتخاب کنم و کلا رو همین بخش کار کنم. بقیه قسمت هم هست، ولی ما اگه کامپوزیشنمون از اینجا تا اینجا باشه روی این بخش تمرکز کردیم. میتونم برگردونمش حالت عادی. خیلی خوب، حالا بحثمون روی این بود که ما 17 فریم یا 16 فریم اضافه داریم این قسمت. چطور این 16 17 فریم رو از بین ببریم؟ یکیش این بود که کنترل کی بزنین تو کامپوزیشن سیتینگ، بین این رو صفر کنین و فقط 10 ثانیه‌تون رو داشته باشین. اما اگر محدوده ای که می‌خواین رو با ورک ایریا ان زدم، اینجا ورک ایریا اومد جایی که سی تی آی هست. خیلی خوب، اگر این خواستین این محدوده رو داشته باشین و این خودش حذف بشه، کلیک راست می‌کنم روی ورک ایریا، سه تا گزینه دارم، هر سه تا رو الان با هم می‌شناسیم. گزینه‌ای داریم به نام trim comp to work area، بسیار کاربردی و مهم هستش. trim comp to work area رو میزنم، کل کامپوزیشنتون رو به اندازه work area میکنه و محدوده
بیرون از اون رو کلن حذف میکنه و فقط شما داخل ورکریا رو میبینین که کامپوزیشنتون کنترل کی میزنم شد به هم اندازه. خب این تا اینجا کنم سیف کنم توی نامبر پز رو بسنم کار رو دوباره پلی کنم و ببینید که اون محدودی اضافه کلن حذف شده. دو تا گزینه دیگه داشتیم، اینجا بی میزنم، اینجا ان میزنم، کلیک راست میکنم، لیفت ورک ایریا، لیفت ورک ایریا قسمتی که زیر ورک ایریا هست کلن تریم میشه و دیگه ندارینش. کاربردش اونقدر برای من زیاد نبود. اکستراکت ورک ایریا رو میزنم. خب از اکستراکت ورک ایریا استفاده که بکنین کنترل زد میزنم میتونین روی ویدئویی که شاید این محسوس تر باشه استفاده کنین. اینجا بی، اینجا ان میزنم، اکستراکت ورک ایریا میزنم. خب کلن کاری که انجام میده اینه که این محدوده رو به طور کامل حذف میکنه. خب ببینید lift work area اینجا رو حذف میکنه اما این قسمت رو هم خالی میذاره. کنترل زد میزنم. اگر از extract work area استفاده کنیم ببینید من اینو تا این انتهای ویدیو میارم، یعنی یه جورایی یک ثانیه اول کلیپ رو این سمت چپ که بیرون از work area هست رو میخوام نگه دارم و بقیهش رو extract میکنم. ببینید یک ثانیه اول هست، از اینجا میریم به تصویر بعدی. کنترل زد میزنم. پس یادتون باشه دو تا گزینه داریم، لیفت ورک ایریا خالی میکنه زیرش رو، اکستراکت ورک ایریا اونجا رو خالی میکنه و لایه های بعدی که این و این باشن رو میکشه عقب میچسبونه اینجا. ببینید من میتونم اول لیفت کنم بعد اگه اینها رو هم هر دو رو کنترل رو نگه دارم سلکت میکنم بکشم اینجا میشه اکستراکت، یعنی اول لیفت بعد اکستراکت. فکر میکنم خیلی کاربردی نباشن، یعنی ما معمولا ترجیح میدیم اونجور کارها رو خودمون دستی انجام بدیم. اما trim come to work area، extract work area و lift work area رو شناختین، سعی کنید برای اینکه بیشتر درکشون کنین تستشون کنین. تست دادن معمولا بهترین راه یادگیری هست، یه راهنمایی من میکنم بهتون، ولی عموما برای اینکه بهتر درک کنین ابزار رو همیشه تست کردن و اینکه خودتون درک کنین تاثیر بیشتری داره. اگر سوالی هم اضافه تو این زمینه داشتین میتونید توی فروم مطرح کنیم و مطمئنن بهش پاسخ داده میشه. خیلی هم استقبال میکنیم و امیدوارم که بتونیم توی این روند یادگیری کمک خوبی بهتون بکنیم. خب ما یاد گرفتیم که چند تا تصویر رو چطور پشت هم بذاریم، یا تدوین خیلی خیلی ساده، بهتر بگم چیدمان لایه ها. خیلی موافق نیستم با به کار بردن تدوین توی نرم افزار افتر افکت. یادتون باشه افتر افکت توی تدوین اصلا توی تدوین های طولانی نمیتونه خوب عمل کنه، دلایل زیادی هم وجود داره. یکی از دلایل اینه که توی نرم افزار های تدوین شما هر قسمتی از فایلتون که برین مثلا دارین با این کار میکنین، هر جا که برین اگه مثلا اینجا اسپیس رو بزنین براتون پلی میکنه با صدا به صورت ریل تایم، افتر افکت ریل تایم پلی نمیکنه. یک دوم اینکه میخواین این قسمت رو کار کنین حتما باید بیاین اینجا یه بی مثلا تا اینجا میخواین کار کنین ان و بیاین اینو اول رمپ ریویو بگیرین. حالا فکر کنین یه ویدیوی سنگین باشه، من معمولا دارم از ویدیوهای استفاده میکنم که حجم کمی دارن و کلا راحت تر میشه ازشون استفاده کرد. اما فرض کنین شما سورس تدوینتون خیلی سنگین هستش، صفر نامبر پد میزنین، اول باید فایل رو یه بار رمپ ریویو بگیرین. رمپ ریویوش ممکنه تا چند دقیقه طول بکشه و نهایتا بیاین یه تدوین ساده انجام بدین، مطمئنا خیلی زمان بر خواهد بود. معمولا سعی میکنیم از نرم افزاری تدوین برای تدوین استفاده کنیم و افتر افکت رو محدودش کنیم به کارهای کوتاه تو بخشی که تخصص داره، بهترین ها رو هم معمولا ارائه میکنه. خب یه مرور در حد یک دقیقه با هم میکنیم ببینیم نکته ای باشه باز هم صحبت کنیم. یاد گرفتیم چطور با روش‌های مختلف فایلمون رو وارد کنیم. گزینه‌های زیادی هستن که دارم ازشون رد میشیم. مطمئن باشین سعی می‌کنیم روی اکثر این گزینه‌ها صحبت کنیم و بشناسیمشون، چون واقعاً مهمن. حتی نمی‌دونم گزینه‌هایی داریم مثل آدوب فتوشاپ فایل، مکسان سینما 4D فایل، می‌تونیم وارد اینها هم بشیم و بفهمیم کاربرداش چیه. مطمئناً سعی می‌کنیم این اتفاق بیفته اما با یه دسته‌بندی خاص و در طول دوره کوتاهی که با هم داریم
شما این ویدیوها رو میبینین، مطمئنا اگر جایی سوالی مطرح کنیم باز هم رو اون صحبت میشه. یاد گرفتیم چطور فایل ها رو وارد کنیم، کامپوزیشن بسازیم، توی کامپوزیشنمون یه سری کارهای ساده انجام بدیم، بیایم ویدیوها رو کات بزنیم، تریم کنیم، کنار هم بذاریم، کمی کار با یوزر اینترفیس، جابجایی پنل ها، اینکه بخواید یه پنل رو داشته باشین، هایدش کنین، بین تو ورک اسپیس و نهایتاً گزینه های مختلف رو میتونید داشته باشین. ما شروع کار با افتر افکتس رو تو این ویدیو اولمون داشتیم. بهترین کاری که شما میتونید بکنین اینه که برای شروع کار اولا که ابزارهایی که من و گزینه هایی که بهتون گفتم رو خوب بشناسید. دوما بیاین فایل ها رو پشت سر هم بچینین و یه تدوین خیلی ساده و ابتدایی از یه سری فایلی که پشت هم چیدین داشته باشین. سعی میکنیم ویدیوها رو هر چه زودتر تو فواصل زمانی خیلی کوتاه آپلود کنیم تا نهایتا بتونین بهره زیادی ازشون ببریم. و اگر مشتاق هستین که شما هم خیلی سریع پیش بریم و پیشرفت کنیم توی کار با این نرم افزار، به خواستتون برسیم. ما بخش اول کارمون همین بود که یه سری نکات ساده رو بشناسیم و بتونیم فایل ها رو یه تدوین خیلی ساده و ابتدایی بزنیم. چند تا نکته ساده دیگه رو هم که میتونیم در موردش صحبت کنیم قبل از تموم کردن بخش اول آموزشمون اینه که ما میتونیم فرمت های صدا رو هم، فایل های صدا و موزیک رو هم وارد افتر افکتس کنیم و ازشون استفاده کنیم که اینا هم یه سری نکات دارن، بد نیست باشون آشنا بشیم. اول اینکه شما میتونین هر فایل موزیک یا صدایی که داشتین وارد محیط کارتون کنین. وقتی سیف تو نامبر پد رو بزنین میتونین با صدا کارتون رو پلی کنین، میتونین کارتون رو با صدا پلی کنین و مطمئنن اینکه بتونین کارتون رو با صدا پلی کنین بهتون کمک خیلی زیادی خواهد کرد توی دقیق در اومدن کارتون. خب حالا نکات خیلی ساده‌ای دارین توی کار با صداها توی افتر افکتس. اولا اینکه صداها دقیقاً رفتاری که باشون دارین مثل ویدیوها هستش، فرقی نمی‌کنه. مثلا من بخش اول صدام رو تا چند لحظه صداش رو نمی‌شنم، می‌خوام از ثانیه مثلا 3 به بعد صدا رو داشته باشم. میتونم تریمش کنم، alt left bracket تریم شد، بکشمش عقب و حالا ادامهش رو گوش بدم. به این شکل. اما گاهی شما شاید بخواید فقط صدا رو گوش کنین، برای اینکه فقط بتونین صدا رو گوش کنین توی کامپوزیشنتون و اصلا دیگه به تصویر کاری نداشته باشین، میتونین خیلی راحت توی نامبر پدتون سمت راست صفر دکمه‌ای که دات هست، نقطه یا روش دیل نوشته دیلت هست، این رو بزنین و فقط صدا رو گوش کنین. دکمه‌ای که نقطه دات توی نامبر پدتون هست، فقط صدا رو ببینید. پلینگ اودیو پریویو. بسیار خوب، من این لایه صدا رو دیلت میکنم، یه صدای دیگه میارم. تمرین ساده ای که میتونین انجام بدین به نظر من توی شروع کار هم میتونه براتون جذاب باشه، همین که بسیار کاربردی، اینه که بیاین یه تدوین خیلی خیلی ساده انجام بدین. اولین کاری که من میکنم اینه که کنترل کی میزنم کامپوزیشن هم، یه کامپوزیشن میام تو کامپوزیشن ستینگ. کنترل کی شورتکات کامپوزیشن ستینگ هست، یه کامپوزیشن 10 ثانیه‌ایه، 20 ثانیه‌اش میکنم. اوکی، خب ما هنوز تو 10 ثانیه هستیم چون زوم شده روی 10 ثانیه یا نصف کامپوزیشنمون، بزرگترش میکنم. خیلی خوب، صدای دیگه ای آوردم. اول دکمه نقطه رو توی نامبر پد میزنم، خب. من بهتون پیشنهاد میکنم توی شروع کار برای اینکه کات زدن ها، تریم کردن های ساده ای که تو افتر افکتس انجام میدین،
براتون جذاب باشه یه مچ صدای خیلی خوب با تصویر بزنین، یعنی جاهایی که ضرب آهنگ داریم مثلا اینجا، تصویرتون عوض بشه و یک ترکیب جالب داشته باشین. اولا بذارین من این ویدیوها رو به صورت زمان فولشون در بیارم، کاملا هیچشون تریم نشده باشه و کامل داشته باشیمشون. خیلی خوب به این صورت، خب هر کدوم کامل هستن. من فعلا با دو تا ویدیو بالا کاری ندارم، میام روی این ویدیو اول. خب و صدا و ویدیو اول رو دارم، یه بار دیگه صدام رو پخش میکنم. کار مهمی که میخوام انجام بدم اینه که وقتی صدا پخش میشه میخوام یه سری علامت روی تایملاین هم داشته باشم وقتی که ضرب آهنگ ها میخوره و خودم این کار رو بکنم. برای علامت گذاشتن توی تایملاین تون یا اصطلاحا مارکر گذاشتن، شما توی نامبر پدتون بالا سمت راستش دکمه که علامت ستاره هست، اگر اون رو بزنین، هر جا که بزنین براتون یه مارکر میذاره. مارکر معمولا برای نشانه گذاری یه محل هستش، کلیک راست میکنین روش، ستینگ دارین، میتونین اطلاعات مختلفی داخل مارکر وارد کنین. اوکی میکنم، میتونین هر چیزی که دوست داشتین، یه کامنت یا یه سری اطلاعات واردش کنین. اوکی کلیک راست میکنم، فعلا دیلیتش میکنم این مارکر رو. در حالی که کارتون داره پلی میشه یا صدا رو دارین میشنوین، میتونین مارکر بذارین. من فقط صدا رو پخش میکنم و جاهایی که ضرب آهنگ داشته باشم اونجاها رو مارکر میذارم. خوب گوش کنین. یه جا فینگام اشتباه کردم، اینجا مهم نیست، دیلت دیس مارکر رو میزنم یا میتونم دیلت آر مارک آل مارکر رو بزنم، همه مارکرها پاک بشن. همین یه مارکر رو پاک میکنم. روش های بهینه تر و جالب تری هم داریم که بتونیم محل ضرب آهنگ ها رو خوب تشخیص بدیم، به زودی بهشون میرسیم. خب من میتونم حالا بذارین این ویدیو رو خاموش کنم، هایدش کنم، ویدیوی بالایی رو روشن کنم. خب فرض کنید که روی این ویدیو میخوام یه سری کارها انجام بدم. مثلا دو جا از این 20 ثانیه‌م اون که ضرب آهنگ داشتیم میخوام از این استفاده کنم. مثلا از ثانیه 0 تا 5ش رو میخوام و از 10 تا 15ش رو میخوام، یعنی کلا از 5 تا 10 رو میخوام تریم کنم. خب میتونیم بیایم alt right bracket رو بزنیم، اینو تریم کنیم، حالا لایه رو دوباره پیدا کنیم، اینجا تصویر رو پیدا کنیم، دوباره بیاریم و حالا از 10 به قبلش رو تریم کنیم. خب یه خوردی کار سخته، یعنی دوباره کاریه. کار جالبی که میتونین انجام بدین اینه که لایه رو انتخاب کنین، edit split layer control shift d، شما میتونین لایه رو انتخاب کنین، control shift d بزنین، از همونجا یه برش توی کارتون میزنه، splitش میکنه و به دو قسمت تقسیمش کرد. خیلی خوب، هیچ تغییری هم توی پلی شدنش ایجاد نشد. حالا میایم باز روی ثانیه 10 دقیقه، خب با پیجدان یه فریم میام جلو 10، اینجا هم control shift d میزنم، بسیار خوب، و از بین 5 تا 10 که یه لایه جدا شد رو این رو دیلیت میکنم. بسیار خوب، اینو فعلا اینجا میذارم اصلا جدا باشن. اینو هایدش میکنم، میام روی این تصویر. خب تو این تصویر هم قبل 2 رو نمیخوام، بعد از 6 رو هم نمیخوام، سلامش اینجا. توی این تصویر پایینمون هم میتونم بگم از 0 تا 3 رو میخوام، از 3 تا 6 رو نمیخوام، کنترل شیفت دی، و از 6 به بعد رو هم تا انتها میخوام، دیلیتش میکنم. بسیار خوب، ما لایه های مختلفی اومدیم جدا کردیم توی کارمون. میتونم از حالت هاید همه رو در بیارم و پشت سر هم خیلی عالی بشینمشون. برای اینکه دقیق ابتدای این به انتهای این بچسبه، شیفت رو نگه میدارم. اون حالت آهن ربایی رو هم با مارکرها داریم، هم با انتهای مارکر، هم با ابتدای مارکر، هم با سیتی هایتون
با ابتدا و انتهای کامپوزیشنتون و نهایتا ابتدا و انتهای لایه ها. خیلی حالا من جایی که ضرب آهنگم رو دارم مثلا مثل اینجا، اولا بزنید یه تصویر طولانی تر بذارم، این رو میارم اینجا و این رو هم میذارم این اطراف. خب بزنید کار رو دوباره پلی کنیم. خودن اینجا ها بود به نظرم. خب من دقیقا اینجا میخوام تصویرم عوض شه، یعنی بپریم تو این تصویر با یک ضرب آهنگ. خب تصویرمون اگر نگاه کنین از یک ویدئو جدا شده و خیلی جذاب نیست، یعنی متوجه واقعا نمیشین که اینجا ضرب آهنگ داشتیم. بزنین یه تصویر دیگه بیارم، مثلا این رو. خب پلی کنیم. خب میبینید که ما میتونیم به راحتی یه همچین تکنیکی رو توی کارمون پیاده کنیم. بسیار خوب، دقیقاً انجام شد. تصویر بعدیمون، من ازتون میخوام به عنوان اولین تمرینی که میخواین توی افتر افکتس انجام بدین، بیاین از یه همچین تکنیکی استفاده کنین، مطمئناً براتون خیلی لذت بخشه. یه تدوین خیلی خیلی ساده روی چند تا ویدیو معمولی انجام بدیم و من دارم ویدیوها رو ابتداشون رو میکشم روی مارکرهایی که علامت زدم، یه N هم میزنم اینجا انتهای کام ورک اریام جایی که میخوام کار کنم محدوده و کار رو رم پریویو میگیرم. یه نگاهی بندازیم اگه نیاز به ادیت داشت انجام بدیم. خب حالا اینجا میتونستیم باز چند تا ویدئوی دیگه بذاریم عوض بشن و یه مچ صدای خیلی خوب داشته باشیم. اولین پله توی کار شما همینه، بتونین با لایه ها خوب کار کنین، ارتباط خوبی باشون برقرار کنین، به راحتی اسپلیت کنین، تریم کنین و قوانین خیلی ساده توی چیدمان پشت سر همشون کار با کار خیلی ساده با صدا، کات کردن صدا یا اینکه آهنگتون و تصاویرتون عوض شدنشون رو اینها رو با صدا هماهنگ کنین. ما ابزارهای خیلی زیادی تو افتر افکتس داریم، خیلی کاربردین توی چند روز آینده و جلسات آینده ویدیوهایی که به زودی آپلود میکنیم مطمئنن ابزارهای خیلی زیاد و کاربردی رو استفاده میکنیم. توصیه دیگه ای که دارم، سعی کنید همیشه اگر امکانش رو دارین از ورژن آخر نرم افزار استفاده کنین. این اولین توصیه. دومین این که تمرین هایی که بهتون میگم رو سعی کنید با سلیقه خودتون انجام بدین. اگر تونستین آپلودشون کنین توی فروم و لینکش رو بذارین، مطمئنن اگر اشکالی داشته باشه یا نیاز به کمک داشته باشین با هم رفعش میکنیم و میتونیم تعامل خیلی خوبی از این لحاظ داشته باشیم. امیدوارم بتونم توی گام اولی که میخوایم برداریم برای یادگیری افتر افکتس توی این سایت بتونیم کار خوبی انجام بدیم و کمک خوبی براتون باشم. خب من همیشه توی جلسه اول مطالبی که بیان میکنم همین ها هستن: تریم کردن، اسپلیت کردن، چیدمان لایه ها، کار با ورک اریا، کنترل کی بزنین، کامپوزیشن ستینگ رو داشته باشین، هایید کردن لایه ها، مش کردن خیلی ساده با صدای تدوین خیلی ساده و معمولی، ابزارهای پلی کردن و کار با محیط با ورک اسپیس ها، ریسایز کردن، ایمپورت کردن و تعامل با اینها رو اگر خوب بشناسین گام خیلی مهمی توی شروع کار با افتر افکتس برداشتین. امیدوارم بتونم مطالب مفیدی بهتون ارائه داده باشم. به طور منظم این صفحه رو چک کنین، مطمئنن سعی میکنیم توی فواصل زمانی خیلی کوتاه ویدیوهای جدید و سودمند و حتی مطالب تئوری خوبی رو بهتون ارائه کنیم. امیدوارم اگر نقدی داشته باشین یا پیشنهادی داشته باشین مطرح کنین تا بتونین توی هرچه بی نقص بودن این ویدیوها، آموزشها و هرچه راضی تر کردن شما موفق تر باشیم. روز و شبتون خوش.